علیکم. میری کابوس آقا. سلام آقا تو قرآن وقتی که میری بخواه شوهرت واسه راضی باشه چادر میبری کمرت حتما آقا برمیدی حتما باید این دوتا شم روشن باشه نباشه نمیشه. پاهای آقا رو از این بالا دستم نمیخواد جای آقا میدونم آره بچه ها هستن. پاهای آقا رو ماساژ میدی جورابا رو در میاری بو میکنی بوی بهشت میده. این یکی رو بر میداری در میاری مثل همه امام رضا میمانی سر و تنه بو میکنی مثل باری سرت اون نمیشه. بعد یه تشتی بر میداری آقا یه سر شما این قمالتون بیدی حالا شما بکنی داشته نیا بعد پا رو بر میداری آب رو میدارم چی رو میدم این پای آقا یه سر زمان شدم کن که پای آقا آفت برای میریزی اون یکی هم بده آقا پای آقا رو قشنگ ماساژ میدی گل باشه گلاب باشه هرچی باشه خوشبو باشه که شب میخوای بری بیب پا بو گرم نده دیگه قشنگ پاها رو ماساژ میدی این دست آب میکشی این دستم آب بکشی یه دونش همه خاموش شد. بعد پای آقا رو بر میداری آقا پا رو شما به کمر فشاره لازم دارم کمر آقا این پا رو بچه این لگن رو بردار آها شما این پا رو بزن اصلا تکون نکن شما این پا رو قشنگ ماساژ میدی پخش کنن آقا مهم نیست قشنگ ماساژ میدی برای بنیان عشق زندگی چیزا مهمه. بده دیگه با خواهر داری پتو رو بدی بگم برو باید بچه برو برو خاموش کنیم آقا یه ذره برو بچه آقا برو دیگه بخوابیم بچه ها خوابن